روزنامه نگار اینفلوئنسر نیست. اینفلوئنسر نونشو هم مردم در میاره و برای همین دغدغش دغدغه محبوبیته. روزنامه نگار دغدغش دغدغه مشروعیته. به کورنر آرش برحمن خوش اومدید. آرش روزنامه نگار، خبرنگار ارشد ماهنامه پیوست و یکی از هم‌بنیان‌گذاران مجموعه پرسشه. عاشق شنیدن و تعریف کردن و باز تعریف کردن قصه دیگرانم. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فعالیت‌هایی که توی این 20 و چند سال انجام داده گپ بزنیم. مقدار زیادی بخونی و گوش بدی و ببینی و ساکت باشی، ببینیم خودش رو چطوری داره می‌بینه، چطوری تعریف می‌کنه. که واقعا می‌خواستم آرش باشم. اگر به عنوان یک روزنامه‌نگار داریم میشناسیمش، چرا توی مدیوم‌های مختلف فعالیت کرده؟ یک زمانی تلویزیون رفته، یک زمانی فقط داشته مکتوب می‌نوشته، امروز داره ویدیوکست و پادکست می‌سازه. باید دائما خودم رو به عنوان قصه گو با اون ابزار جدید تطبیق میدادم. چطوری به عنوان یک مدیر استودیو مخاطب رو داره ارزیابی میکنه، داره برای اونها محتوا تولید میکنه. همونطور که میبینید آرش بمب انرژی و یک گفتگوی باحال و جذاب رو با هم داشتیم. اگر فکر میکنید این موضوعات برای شما هم جذاب و جالب خواهد بود، با من و آرش برحمن همراه باشید. مهم نیست من چی کارم. اگه اسمم خودم رو میذارم روزنامه نگار، معنیش اینه که بالاخره به یه شکلی از در واقع راستی آزمایی حاضرم تن بدم. من حاضرم به اون تن بدم. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو، هستی یادآوری میکنم ما به کمک شما احتیاج داریم برای بزرگتر کردن رسانه ما. اگر بزرگتر بشه، امکان حضور چهره‌های بین‌المللی درش فراهم میشه. برای همین ما رو به دیگران معرفی کنید، توی چنل‌های مختلف ما مخصوصا یوتیوب عضو بشید. بریم سراغ گفتگو است. آرش دمت که اومدی. وای این افتخار بزرگیه برای من. فکر کنم هر کی الان این تصویر رو ببینه میفهمه از قبل برای این دکور حاضره. همونطور که میبینید موهاشو ست کرده با بکلایتش. خیلی چیزای دیگر رو ست کردم، شما نمیبینید. اوه دلتون بسوزه. بعد برنامه مثل که به ما خیلی خوش بگذره. برای استریپتیز جدیدن یه واژه ایرانی گذاشتن حسین، اسمش از جامه ریزان. جامه ریزان؟ آره آقای غلام علی حدادادل کشتن. نکنه واقعا. خب آرش، من امروز گفتم پس یک کوزی کورنر به خاطر این که من انقدی بودم و اسم تو رو توی چلچراغ خاطرم ها. بله. و هنوز که هنوزه داری کار رسانه‌ای می‌کنی. برام جالب بود بدونم که چرا اصلا کار رسانه‌ای داری می‌کنی با این سن و سال، با این حالمون. بابا سن و سالی نداری که اینطوری میگی منم احساس پیری بهم دست میده. دوست دارم ببینم که اصلا تعریفت از کاری که داری انجام میدی چیه و خلاقیت کجای ماجراش قرار گرفته. عالیه. میخوای با این شروع کن که چی شد که اصلا افتادی توی این بازی؟ اولا واقعا اینو میگم و بدون هیچ اغراقی، کوزی کورنر من فکر کنم خیلی زود حرف زدیم راجع به کوزی کورنر با هم دیگه، آنلاین و بعد حضوری و اینا. واقعا الان دوست دارم همین اول بحث که نتونین درش بیاریم. از همه آدما خودت که بدون شک حسین جون میفهم خالق و مغز هستی و اینجا، و کوزی کورنر بای حسین نصیری هم اینجا نوشته روی همشه اینا، خیلی خفن و اینا. ولی واقعا تیم خفن کوزی کورنر، امی جون که داره زحمت میکشه، کسرا اند گایز، از همه بچه‌ها تشکر کنم. 21 نفریم، لیستو میخوای بدم همه رو بخونی؟ ناهی جان متشکرم خانواده محترم رجب. چرا میخوام تشکر کنم؟ به خاطر اینکه از روز اول اینو به اشتراک گذاشتم، راجبش با هم دیگه گپ زدیم، خیلی از جاها اومدم تو کامنت ها در مورد کارت و اجرات صحبت کردم و حتی یه جایی دفاع کردم، به خاطر اینکه من عاشق این کاری هستم که شما انجام میدی و اینکه مثلا شما از دوران کودکیتون یه خاطره دارین که من داشتم روزنامه نگاری میکردم یا دست کم شروعش میکردم و اینا، برای من در واقع مایه افتخاره که امروز توی یه جایی نشستم که یه همچین جمع جوون فوق‌العاده داینامیک و پر انرژی همچنان دوست دارن قصه آرش رو بشنون و واقعا ازتون ممنونم، متشکرم و امیدوارم که هر روز بهتر کنین، بیشتر و بهتر. دمت گرم آقا. متشکرم. و
حالا اگه بخوام راجع به این ماجرای روزنامه‌نگار حرف بزنم، من واقعا جز اوناییم که اگه بچگی مثلا یه کسی الان میپرسی دوست داری چیکار بشی، احتمالاً به خاطر تن میگفتم که در واقع دوستم روزنامه‌نگار بشم. اون موقع میدونین خیلی این کمیک بوک ها در واقع چیز رایجی نبودن، کتابای مصور توی ایران و ممنوع بود تن آفرین. میدونین الان یه علت این که من فکر کنم که دست کم خودم انقدر آدم شدم در بقیه هول و هوش نسل خودم مطمئن نیستم، خیلیشون آدم حسابی شدن، ولی یه همچین آدمی حساب در اومدم. این حجم عظیم لیست ممنوعیت هاست، یعنی یه چیز عجیب غریبیه. یعنی الان مثلا وقتی مردم راجع به فیلتر شکن و وی پی ان اینا حرف میزنن، هرچند من باش مشکل دارم و یه جوری توی ذهنم نهادینه شده که همیشه با شکل از محدودیت شما مواجه میشید، چون به خاطر اینکه خوشبختانه تو استودیو اغلبمون دهه 60یم، الان دهه لحظه که داریم و یادتون میاد حتی فیلم‌های ویدیو اون گولاخا بود که میذاشتن توی وی سی آر. آفرین دقیقاً. VHS بتامکس. آفرین دقیقاً همینا ممنوع بود در واقع خیلیاش و نمیدونم چه عجیب غریبی ممنوع بود. یکیش همون کتابای مصور بود و اینا. و وقتی ممنوع میشه شما جالب‌تر میشین و شما دقت کن تن یه آدمیه که سمبل آزادیه و یه آدم همه فن حریف، مسافرت میکنه. همین الان اگه شما بریم مثلا پیوسته سی رو ببینید که یه بخش ویدئویی که من برای ماهنامه پیوست توی این دوران بازنشستگی نرفتم کنم، شما دیدین پر از پرواز و مسافرت و سفر و ایناست. دائما تابلوی استودیو رو زدم زیر بغلم و میرم این ور اون ور. یک جورایی باید بگم که واقعا اون موقع روزنامه نگاری، خبرنگاری، کار اینطوری برای من یه کاری بود که خیلی جالب بود، به خاطر اینکه فکر می‌کردم برام سمبل اونجور آزادیه به حساب میاد. فکر کنم امروز هم اگه یه کسی از من بپرسه که واقعا تو سعی کردی توی تمام این شغلایی که انجام دادی توی سالا که خیلی از مواقع اسمش فرق می‌کرده ولی همیشه این روایتگری قصه گویی توش بوده، از من بپرسه می‌خواستی چیکار کنی، میخوام بگم که واقعا می‌خواستم آرش باشم. این مهمترین حرفم بوده. و اگه یه کسی امروز ازم بپرسه واقعا شغلت چیه، دوست دارم بگم که روزنامه‌نگار بودم، خبرنگار بودم، مجری بودم، در واقع سردبیر بودم و خیلی کارهای دیگه که فکر می‌کنم خیلی‌هاش حتی ممکنه منو با اون عناوین در واقع بشناسن. توی حوزه روابط عمومی یه چیزایی درس دادم به آدم‌ها توی بازه‌های حتی، ولی فکر می‌کنم مهمترینش این بوده که سعی کردم آرش رو زندگی کنم به مفهوم واقعیش و این دغدغه‌ام بوده واقعا حسین جان. آرش به عنوان یه قصه گو منظورته دیگه، چون همه اینا زیر همون چتر قصه گوییه داره قرار میگیره. از اینجا به بعد بس من فکر میکنم یه مقدار شاید بشه گفتش که شاید فلسفی بشه، صادقانه بگم نمیدونم ما چی هستیم غیر از قصه هامون حقیقتش حسین. نمیدونم این یه رابطه، حالا کسایی که فلسفه خوندن احتمالاً باهاش بیشتر با عنوان مثلا هرمنوتیک آشنان، یه رابطه دو سویه است حقیقتشو بگم. من نمیدونم من یه آرشیم یا شما یه حسینی هستی که در حقیقت دارید در واقع یه قصه ای از خودتون توی دنیا رو تعریف میکنین و مهمه براتون که اون قصه شنیده بشه، دیگران بفهمنش و اینا، یا در واقع اینجوریه که اون قصه ای که شما تعریف میکنین اون حسین یا آرش رو شکل میده. مثلا من نمیدونم واقعا اتفاقی که میفته اینه که مثلا من یه آرشم که چون مثلا آرکین رو دوست داشتم رفتم کلمو مثلا به شکل وای در آوردم که یکی از کاراکترهای در واقع آرکینه، یا نمیدونم به خاطر اینکه مثلا من اون رو دوست داشتم و سعی کردم قصه‌مو شبیه اون تعریف کنم، الان شما دارین یه آرش رو میبینین که بخشی از بک‌گراند استودیو در واقع کوزیکارنه. حقیقتش وقتی اینا رو شما وارد 40 سالگیتون میشین و با این مفاهیم روبرو میشین انقدر راحت نمیفهمین کدوم یکی از این دوتا اصلا یه اهمیتی داره. دیگه اهمیت نداره. آفرین دقیقاً. و نجوری رسید خب دیگه این گفتگو اصلا مهم بازی کارنر خوبی داشتی. نه بحث همین بودش که مسئله اهمیت نداره، اینکه ریشش اینه که من دارم داستان زندگی خودم رو زندگی میکنم یا تحت تاثیر یه سری داستان و روایت دیگه این سبک زندگی رو دارم پیش میبرم. هر دو و خودش اهمیت نداره. اصلا مسئله اینه که تو داری الان این شکلی زیست میکنی و پیش میری. ببین نکته جالب بر من اینه، خب خیلی اتفاقات افتاد دیگه بعد از کوی دانشگاه و اتفاقاتی که افتاد، فضای رسانه‌ای شروع شد یه ذره جمع‌تر شدن، یعنی اون گشایشی که 76 اتفاق افتاده بود یه ذره کمتر شد. 84 به بعد خیلی خیلی تحت تاثیر بیشتر قرار گرفتش. ولی نکته اینه که یه سری مهره‌های کلیدی مثل خودت، یه سری از بچه‌هایی که الان
خارج از ایران توی رسانه‌های فارسی زبان دارن کار میکنن، کار رو پیش بردن و واقعا تأثیر گذاشتن. بحث من اینه که تو جز اون معدود آدم‌هایی هستی از اون نسل که موند و ادامه داد و عوض نشد. یعنی نه فضای اجتماعی، نه شبکه‌های اجتماعی، اینترنت تو رو نبرد سمت این که بخوای زردتر کار کنی، تو رو نبرد سمت این که بخوای گسترش موضوعاتی که داری روش کار میکنی و بیشتر کنی، توسعهشون بدی. نرفتی سمت این که چیزی که مخاطب بیشتر دوست داشت رو ادامه بدی. برای من جالبه بدونم خب یه آدمی که حالا داره تلاش میکنه خودش رو زندگی کنه، چرا باید توی زندگی کردن خودش انقدر ثابت قدم باشه؟ چون توی زندگی واقعی هزار تا چیز دارن میان ما رو قلقلک میدن دیگه. من با توجه به شناختی که از تو پیدا کردم، تو هم آدم ماجراجویی هستی، خیلی. پر از پرسشی، دوست داری بری تجربه کنی. چیزای دیگر رو دوست نداشتی تجربه کنی؟ اولا ممنونم که با دقت در واقع ماجرا که خودم هیچ وقت اینجوری با دقت نگاه نکردم مسیر حرفه‌ایمو که در همترین دست با زندگی. ولی اگه بخوام یه خورده عمیق‌تر بهش نگاه کنم توی این داستان، احتمالاً یه چیزی مثل این خواهد بود حسین. من دوست داشتم قصه خودم رو تعریف کنم توی زندگی، متوجهی؟ یعنی قصه خودم چجوری تعریف می شده این بوده که من عاشق شنیدن و تعریف کردن و باز تعریف کردن قصه دیگرانم. یعنی از یه طرف دوست داشتم قصه دیگران رو بشنوم در قالب روزنامه نگاری، نوشتن، ساختن ویدئو، ساختن برنامه تلویزیونی. همیشه هدف همون بوده. در حقیقت ابزار یا اصطلاحاً مدیوم فرق می‌کرده، ولی هیچ وقت اون چیزی که تفاوت نمی‌کرده این بوده که من هدفم، مأموریتم رو این می‌دونستم که بتونم قصه دیگران رو تعریف کنم. و برام همیشه وقتی داشتم این که قصه دیگران رو تعریف می‌کردم که اغلب توی حوزه تکنولوژی، فناوری اطلاعات اینا بوده که حالا توضیح میدم جلوتر چرا اصلا این حوزه رو من انتخاب کردم یا اون حوزه من انتخاب کرد. وقتی داشتم قصه ها رو تعریف می‌کردم برام جالب بوده که چجوری قصه در این حال اون آدم‌ها و اون فضا و اون دنیا رو هم تغییر میده. برای من به عنوان یه روزنامه نگار و یه قصه گو، یه نویسنده، میدونی، یه برنامه ساز و یه کسی که عاشق قصه گویی بوده، همیشه جالب بوده که چجوری وقتی تو یه قصه رو تعریف می‌کنی، یک، چجوری دنیا بهش واکنش نمیشه، امید خود اون آدم واکنش نشون میده. دو، اینکه اگر قصه ها رو به اندازه کافی عمیق و خوب تعریف کنی، چجوری اصلا سوژه تغییر میکنه بعد از اون قصه گویی تو، چون برای اولین بار به شکل عمیق خودش رو از بیرون میبینه. و این برای من فرق نمیکرده که داشتم اون قصه رو در واقع توی توییتر میگفتم، مثلا در قالب چه میدونم تعداد کاراکتر محدودی، یا داشتم اون قصه رو از چه طریقی میگفتم، داشتم از طریق پادکست مثلا هشتگ بازنشستگی با سیاوش و فرشاد میگفتم، یا قصه رو داشتم از طریق مثلا سرمقاله‌ای که در دوره سردبیریم برای ماهنامه پیوست مینوشتم. هیچ تفاوتی نمیکرده. برای من تفاوتی نمیکرد که توی تلویزیون داشتم موقعی که برنامه شروع میشده، توی اون در واقع ورودی برنامه چجوری سعی میکردم توی 5 دقیقه کوتاه به مردم بگم که فکر میکنم توی این هفته برای فناوری اطلاعات ایران چه گذشته. باز داشتم همون قصه رو به سبک آرش تعریف میکردم. موقعی هم که داشتم در حقیقت توی یوتیوب یک برنامه 30 دقیقه‌ای می‌ساختم در مورد بنیانگذار یه استارتاپ، باز داشتم سعی می‌کردم اون قصه ها رو توی یک چارچوب و یه آب و رنگ دیگه تعریف کنم. پس توی این شکل از روایتگری اگه بخوام شفافیت بگم، نه خیلی فکر نمی‌کنم ابزار روی من تاثیر می‌گذاشته. مهمترین کاری که ابزار تو در خلال این سال‌ها برای من کرده حسین، اینه که من آزادم کرده. و در حقیقت آدمی بودم که وقتی قصه گوییمو شروع کردم به خاطر همون فرآیند تاریخی، تو موقعی که مثلا در مورد دهه 70 یا 80 حرف میزنی، دقیقاً کن خیلی از آدمایی که الان این برنامه رو میبینن چه بسا اون موقع به دنیا اومده باشن. خب باید این واقعیت رو در نظر بگیری و باید بهتون بگم که اون موقع تو مجبور بودی با یه شکل عمیقی از حاکمیت و قدرت سر کار بزنی برای اینکه بخوای قصه ساده تعریف کنی. و این برای آدمایی که الان در واقع دارن کار میکنن اصلا تصورش غیر ممکنه. شما دقت کن، من اگه میخواستم ساده ترین و رایج ترین کار این بود که شما بخواید برید یه دونه نشریه چاپ کنید دیگه، اینا درسته. من سال اول روزنامه نگار قبل از اینکه هیچ کار جدی انجام بدم توی کارنامه دانشجویی، اولین بار من اشتباه کردم چون هیچ کس اون سمت رو نمیخواست. سردبیر نشریه دانشجویی کردن که یه شماره ازش چاپ شد، یه شماره گایز، خب چاپ شد و
توی همون شماره یه چیزی نوشتیم و یه جوری سرنوشت کردم که کانون دانشجویی، نه نشریه، کانون دانشجویی رو تعطیل کردن. شما دقت کن، حتی یه نشریه ساده دانشجویی احتیاج به مجوز داشت، من میشه تعطیلش کرد توی شماره اولش. همون موقع بعدش انقدر توی در واقع اون دوره‌ای که بهش میگفتن بهار مثلا روزنامه نگاری و اینا، انقدر روزنامه بستن که اگه بشه به روزنامه میگفتن بستنی، به خاطر اینکه مثلا توی دوره‌های فله‌ای میبستن دیگه. حتما یادشون میاد اونایی که به اندازه کافی پیر باشن. من پیر باطالا شماها هم دوستتون دارم، آره نگران. ولی دقت کن، مثلا من تو تلویزیون، اون در واقع دوستانی که نگهبانی در تلویزیون بودن، هر سری برنامه تلویزیون من میدیدم، بخاطر اینکه سوال کامپیوتری ازم میپرسیدن دیگه. خب باز دم در من نگه می‌داشتن، لپتاپمو میگشتن، اینجور چیزها اینا. یعنی شما اصلا حتی در حالی که داشتین 4 سال میرفتین تلویزیون، باز اونقدر قدرت نداشتین که وارد رسانه خودتون بشین بدون اجازه نگهبان. شما دقت کن، از اون بدبختی و فلاکت یا آدمایی مثل من که دوام آوردن رسیدن به یه جایی که اگه الان من بخوام با مخاطبم صحبت کنم، راحت ترین کار برای من اینه که اینستاگراممو بکشم سمت چپ، بذارم روی لایو و بذارمش جلو و با چند هزار مخاطب مستقیم صحبت کنم. چطور این انقلاب فناوری منو آزادم نکرده به عنوان یه قصه گو. ممنونم ازش. اولین بار که من، این اصلا مسخره است برای کسی که الان طرف کنه، فکر کنم ما از زمان دایناسورا اومدیم، ولی خب یه جورایی اومدیم. اولین بار که یه عده شروع کردن توی ایران در واقع بلاگ نوشتن، مثل حسین درخشان، خب که الان خیلی تو توییتر فعال و اینجور چیزا، اینا دقیقاً برای همه این نسل‌های اولم چه بلاهایی سرشون اومد. اول ما که اومد اولین بلاگو نوشت، من اینجوری بودم که وای، من پشمام ریخت. اینجوری بودم که این چه تکنولوژیه که تو بدون اینکه بری از یکی اجازه بگیری میتونی چیکار کنی؟ بری فقط دکمه انتشار و فشار بدی، این بیرونه، شما منتشر شدین. خب ممنونم، من بایدم برم در واقع پای تکنولوژی رو ببوسم واقعا، به خاطر این آزادی که به من به عنوان قصه گو، روایتگر و روزنامه نگار داد. چرا که نه، ممنونم بابتش. آیا هزینه هایی داشته؟ بله، هزینهش برای شخصی برای من این بوده که باید دائما خودم رو به عنوان قصه گو با اون ابزار جدید تطبیق میدادم و اگه نداده بودم الان اینجا نشسته بودم. حداقل مثلا اینجوری بودش که احتمالا مثلا 10 سال دیگه من تو به عنوان رادیو پیشکسوتانه مثلا رسانه با هم دیگه صحبت میکردیم و اینا. ولی من میخواستم با این ابزارا پیش برم و بتونم با همین رسانه های جدید که شما خودتون یک نمونه های فوق العاده شین، در حقیقت از روز اولم بهتون گفتم قبل از اینکه انقدر مشهور و موفق بشین. هنوز تازه به نظر خودمون جایگاهی که می‌خوایم نرسیدیم. من در مسیر موفقیت قرار داریم بدون شک. و در حقیقت وقتی که یه همچین رسانه‌هایی دیدم، اینجوری بودم که بالاخره ما واقعا آزاد شدیم و شما دارید الان یک برنامه می‌سازید، به شکل مستمر منتشرش می‌کنید و هیچ مقامی نیست. حالا کلمه مؤدبانه شو به کار بردم، هیچ که مجبور باشیم بریم بهش بگین که یه چیزی امضا کن بده به من که من مجبور باشم این کارو انجام بدم و شما نمیتونید بفهمید چقدر برای من جذابه. خب طبیعتا شما برای اینکه بتونید با این شکل روایتگری خودتون رو همگن کنید و بتونید با اون پا به پا پیش برین، مجبورید خودتون رو هی بروز کنید، مجبورید زیاد ببینید، گیرنده هاتون رو باز نگه دارین، مجبورید زحمت اینو بکشید که شکل‌های جدید قصه گویی رو توی دنیا ببینید، تمرین کنید و هزینه‌شو قبول کنید. باشه من قبول میکنم این ماجرا رو، ولی بدون شک اینجوری نیستش که شما فکر کنید قصه آرشین وسط تموم شده. قصه من اینه که میخوام حداقل تا آخر زندگیم همین کاری انجام بدم که شما دارین سعی میکنین توی یه سطحی انجام بدین. میخوام تا جایی که میتونم قصه آدم‌های دیگر رو، قصه واقعی آدم‌های دیگر رو روایت کنم و ببینم و بشنوم و برام جالبه که خودم چجوری تغییر میکنم و اون آدما توی این تعامل چجوری تغییر میکنن. قصه رو متوجه میشم که میگی که دوست دارم راوی قصه دیگران باشم تا آدم‌های مختلف تأثیر خودشون رو بگیره، از اون داستانه اتفاقی براشون بیفته، تجربه‌ای حاصل بشه. از اونور موضوع تکنولوژی هم متوجه میشم، میگه آقا توی مسیری که توی این 20 و چند سال من طی کردم، جایگاه این تکنولوژی توی زندگیم و کارم رو داشتم متوجه میشدم که چقدر فضا رو بازتر کرده، چقدر امکاناتی که یک زمانی ما نمیتونستیم راحت تجربه کنیم رو امروز میتونیم به واسطه‌اش داشته باشیم و پیش ببریم. مسئله برای من اینه که اوکی، تو روایتگری رو دوست داری، تکنولوژی رو هم دوست داری، چجوری داری مقاومت میکنی نسبت به چیزهای دیگه‌ای که داره قلقلکت میده؟ این خیلی سوال جالبه، راست میگی، یادم رفت جواب بدم.
به سختی. نه ولی واقعا دارم اینو میگم. ببین آیا مثال پرسش یا پیوست مثل لنگر تو رو نگه داشته که نتونی ماجراجویی بیشتر خودت رو داشته باشی؟ حتما همینطوره. تحلیل قشنگیه، قبول دارم. حالا بالاخره شما وقتی که لنگر دارین کشتیتون رو سنگین میکنه، این براتون یه محدودیتایی به وجود میاره، باید موتور قوی تری داشته باشین، کارهای اینطوری بکنین و اینا. ولی از اون طرف هم موقعی که طوفان دارین خدا رو شکر میکنید که یه لنگری دارید که در واقع شما رو نگه داشته. دریای رسانه توی ایران خیلی دریای متلاطم و پرتنشیه. شما اگه لنگر نداشته باشین به عنوان روزنامه نگار، خالق رسانه، توسعه دهنده رسانه، اگه این لنگر رو نداشته باشین کارتون خیلی از جاها تمومه. کما این که برای خیلی از دوستان من که تو این سالها مجبور شدن از این بازی برن بیرون و یه جاهای دیگه روایتگری کنن، بالاخره این که به بازار مادر دسترسی ندارن گینده هاشون رو محدود کرده، روایتگریشون رو محدود کرده. حسین اینجوری نیستش که تو عنوان روزنامه نگار از ایران بری و هیچ اتفاق بدی برای دسترسیت و احساسی که میتونی توی بازار داشته باشی نیفته. بالاخره این برای توی هزینه هایی داره. اما اونجایی که چجوری در مقابل اینا مقاومت کردم، برای من خیلی مهم بود که کارم منو تعریف نکنه و من کارمو تعریف کنم. و متوجه بودم که این زیست انسان مدرن توی جهان سرمایه‌داری اینطوریه که اگه تو توی کاری خوبی و توش موفقی و آدما دارن واکنش مثبت بهت نشون میدن، اینو تا ته باید بدوشی. یعنی اگه تو مثلا یه روزنامه نگاری هستی که مثلا تو اجرا قوی، باید مجریگری رو هم تا تهش قبول کنی. اگه مثلا توی مجری هستی که تیم رسانه‌ای هم خوب اداره میکنی، باید سردبیری رو هم تا تهش باید ادامه بدی. اگه یه سردبیری هستی که مثلا اقتصاد رسانه رو خوب میفهمی، باید بری هیئت مدیره یه رسانه هم بمونی و تا تهش اقتصاد رسانه رو هم ادامه بدی و اینا. اگه رسانه‌دار قوی هستی توی فعالیت‌های صنفی، جمعی، غیر انتفاعی قوی، بعد اونم بری نمایشگاه برگزار کنی که همه این کارا رو بالاخره من توی سطحی تو این سالا تجربه کردم. ولی یه چیزی رو فهمیدم و اون اینه که من فقط تنها چیزی که برام مهمه اینه که بتونم از زاویه مختلف این اتفاقات و این آدما رو ببینم و بعداً بتونم قصه عمیق‌تری تعریف کنم. میدونم یه اشاره مستقیمی که داری به موضوع مثلا اینفلوئنسر بودن و ایناست. الان دوره اینفلوئنسر بودنه. تو دورهای قبل به خاطر اینکه شما درهای مختلفی کار میکنین، پیشنهادهای مختلفی میاد و شغلهای مختلفی هایپه و مده. احساس نکنم که از این کارها لزوما منو توضیح میده. نمیگم روزنامه نگاری همه این ماجراست. من اعتقاد دارم آدم‌ها بتونن بدون شغلشون خودشون رو توصیف کنن. ولی یه چیزی رو میدونستم و اونم اینه که ممکنه که مثلا یک دهه قبل به من میگفتن تو مجری خیلی توانمندی، مثلا توی تلویزیون هستی. من به این نتیجه رسیدم که مجریگری یه چیزیه که بدون شک بقیه توانایی‌های من مثل نوشتن، قصه گویی، اینا رو خیلی خوب در واقع پررنگش میکنه، اصطلاحاً هایلایتش میکنه. ولی لزوماً اون چیزی نیستش که من میخوام از طریقش خودم رو تعریف کنم. چرا؟ به خاطر اینکه فکر میکنم که مهمترین چیزی که از روز اول توش خوب بودم و فوق‌العاده بودم و هنوز هم مهارت پایه ایمه، نوشتنه. و دوست دارم که قدرت نوشتنم رو به عنوان قصه گو همچنان نگه دارم. اون موقع که من کارم رو شروع کردم، نوشتن یه مهارت عمومی گسترده بود که خیلی از آدما میرفتن تمرینش میکردن و انجامش میدادن حسین. ولی الان توی عصر در واقع زندگی میکنیم که به خاطر تکنولوژی، ابزارهای هوشمند و اخیراً هوش مصنوعی، نوشتن به شکل واقعی، عمیق، با دایره واژگان گسترده، چیزی که بتونه ذهن تو و فصاحت و بلاغت تو نشون بده و نشون بده که ذهنیت تو چجوری انتقال پیدا میکنه به مخاطب، یه کاریه که مثل جادوی سیاه میمونه. دیگه هر کسی اینو بلد نیستش و برام هنوز مهمه که بتونم اونو نگهش دارم. نوشتن یه مهارت پایه‌ایه که در حقیقت احتیاج به این داره که تو مقدار زیادی بخونی و گوش بدی و ببینی و ساکت باشی، میفهمی، و سکوت کنی. باید تو حجم گرفتنت از دنیا حداقل اندکی بیشتر از اون چیزی باشه که داری سعی میکنی به دنیا برگردونی. هیچ نویسنده اینجوری نیستش که در حقیقت بلندگوش بزرگتر از اون چیزی باشه که داره مینویسه. شما ممکنه که مثلا از یه نویسنده توی دوران زندگیش 3 تا کتاب بخونید، ولی مطمئن باشین اون اندازه 3000 تا کتابو سوزونده، ریخته دور. برای اینکه دوست دارم به اون تراوش برسم، مهمترین ابزار و ترمزم
در مقابل وسوسه های شغلای جذابتر و بزرگتر و مشهورتر و موفقتر و پولسازتر اینه که به خودم یادآوری کنم که من هنوز یه نویسندم و مهارت پایه‌ایم اینه که سکوت کنم، دنیا رو نظاره کنم و یادداشت کنم و بتونم اون رو بعداً به یه شکل معناداری به دنیا برگردونمش. این چون احتیاج به تمرین و ممارست و یه جور زیست زاهدانه داره، تو مجبوری بخونی و گوش بدی و برای آدما وقت بذاری. این ریتم کنتر منو در مقابل شغلای جدید محافظت میکنه. در مورد این ورودی داده ها صحبت کردی، توی مدیریت کردن اونا چی کار میکنی؟ هر تجربه‌ای باشه، هر گفتگویی باشه، هر تصویر و صدایی که برای جذاب بشه میری دنبال میکنی یا یه استاندارد خاصی داری برای ورودیاتم؟ وای این خیلی سوال پیچیده‌ایه حسین و من فکر میکنم اگه توی کاتای نهایی در نیارن که تو الان چقدر پینگ پونگی داری سوال میپرسی، مردم بدونن که تو وقتی جلوی یه روزنامه نگار بیفتی بلدی که رستش کنی. این منظور که به بقیه رحم میکردی که ازش میپرسیدی وای چرا شما انقدر صورتی و خوبی. آره ببین در مورد ورودی ها چجوری مدیریتش رو میکنن، این یک بازی پیچیده ایه. وقتی سنت میره بالا ضریب مرگندشیت میره بالاتر و میفهمی که زمان محدودتری داری، بنابراین هی سعی میکنی که از اون زمان محدودتره، چون داری به آخرش نزدیکتر میشی، سعی میکنی صرف این بکنی که محتوای غنی‌تری رو مصرف کنی. مثلا به خودت میگی که مثلا سعی میکنم که پادکست و ویدیوکست های بهتری رو ببینم، با آدمای با کیفیت تری معاشرت کنم، اون دوستی که 2 ساعت دیر میرسه به مصاحبه رو بلاکش کنم. این دیگه به اساس کسایی که دید. آره میفهمی مثلا تو زندگی دیگه برای آدمای سمی‌تر وقت نداری اگه دقت کرده باشی، چیزای اینطوری، و سعی میکنی همش اون، چون داده ها که فقط در قالب محتوا به ما نمیرسن. یه کتاب فوق‌العاده اخیراً خوندم، نویسندش خیلی توی ایران الان مشهور و محبوب، فکر می‌کنم کتابای جدیدش رو هی دارن به خاطر سانسور عقب میندازن یا چاپ نمی‌کنن. یوال حراری که همین چیزو کتاب جدید داره که اتفاقاً کتاب صوتی هم اول کتاب رو صوتی گوش دادم، انقدر جالب بود رفتم نسخه چیزش رو سفارش دادم و خوندمش. نکسوس که جز کتابای جدیدم هست و اینا و فوق‌العاده است. واقعاً بهتون توصیه می‌کنم اگه وقت کردین گوش بدین و بخونینش هر جوری که هست و اینا. برای جو همین قصه و ایناست و یه چیز خیلی جالبی رو توضیح میده حسین. میگه که چون این یکی از نویسنده اسلش فیلسوفا، اینو میگم چون راجع فیلسوف بودنش دعواست هنوز، حداقل جز فلسفه ورزهای معاصره که کاراکتر خیلی کاراکتر چهره‌ای که مذهبی هست، از اون ور گی هست، از اون ور استاد دانشگاه هست، از اون ور توی مثلا دانشگاه میاد در مورد چنین موضوعاتی آزادانه حرف میزنه. پادکست تاک شو دعوتش میکنن. به نظر من واقعا آدم 360 خیلی جالبه. شما وقتی یه آدمی رو میتونین اینطوری ببینینش و ازش یاد بگیرین. حالا وسط صحبت یه چیز جالبی هم برات تعریف کنم. کورسرا قبل از این که کتاب اولش که شناخته شد رو منتشر کنه، انسان خردمندو، این تاریخ بشر رو روی کورسرا به عنوان یه دوره داشت آموزش میدم بهشون. واقعا خیلی خیلی خوب محتوا رو توضیح میده این آدم و قصه گوی فوق‌العاده. خیلی خیلی من دورش رو دارم اگه بخوای، با اینکه من مثلا 12-13 سال قبله، ولی هنوز که هنوزه قشنگ. چرا که نه. من خودم مثلا انسان خردمند رو فکر کنم مثلا به 7000 شکل مختلف مثلا که اول انگلیسیشو خوندم، بعد فارسیشو خوندم که اون نسخه اولش فکر کنم خیلی هم سانسور نداشته که بعد رفتم این نافکست بود فکر میکنم که روشن توضیح داده بود و اونو گوش دادم. بعد مثلا دوره کتابخونی گذاشتیم با دوستامون، عمودی و افقی مصرفش کردیم مثلا اینجوری و خیلی تازه اون موقع من هنوز با شخصیتش آشنا نشده بودم، یعنی واقعا به تازه بعدش رفتم. من خیلی دقت میکنم که یه تولید کننده محتوا رو خیلی ساده نمیرم خوشو ببینم، چون یهو میبینی مثلا سندروم امیر تتلو روشه محتوا گوش رو میبینین یه خورده مثلا ترک میخوای رگ به رگ میشین و اینا و به خاطر همین. ولی این یه آدمی که حداقل خودش هم ناامیدت نمیکنه، جزء یه همچین کسایی هست و در اون اکسوس راجع به ماجرای عالی تعریف میکنه و دوست داشتم با مخاطبای کوزی کورنر هم راجعش صحبت کنم. میگه ببین ما یه تصوری داریم که جزء توهمای دنیای مدرنه، اونم اینه که شما فکر میکنید که هر چقدر اطلاعات بیشتری به مردم بدید و دیتای بیشتری به مردم بدید و هر چقدر شفافترش کنید، مردم تصمیمات بهتری میگیرن و همون لحظه به شما میگن که نو. چرا؟ به خاطر اینکه
اگه الان نگاه کنیم میفهمیم اون بسترهایی که برای نشر اطلاعات به کار رفتن، چه الان چه تو تاریخ که در موردش حتما صحبت میکنه و جلو به نظرم برید حتما گوش بدید، در مورد این توضیح میده که لزوما مردم اون قصه‌ای که درسته رو باور نمیکنن، اون قصه‌ای که دوست دارن رو باور میکنن. برای همین الان تمام تئوری‌های توطئه، کمپینای اطلاعات اشتباه، ضد اطلاعات، الان این همه طرفدار دارن توی فضاش که ما داشتیم راجع به یکی از عمیق‌تریناش قبل از اینکه این پادکست / ویدیوکست کوزی کورنر شروع بشه داشتیم راجعش صحبت می‌کردیم با هم دیگه. ببینین پس دقیقاً کنیم ما خودمون قربانیاش به حساب میایم. و مثلا مثالی که میگه، همه مثالاشو نمیگم چون بعضیش باعث میشه که اصلا در چیزو ببندن، احتمالاً به خاطر همینم توی ایران چیز میکننش، ولی میگه مثلا شما دقت کنین یکی که قابل باوره اینه که میگن مردم سالهای سال مثلا اسطوره ها رو باور داشتن، اساطیر رو باور داشتن و میگه این باورهای باستانی که دردم داشتن این اون یه دونه دوست دیده که نمیذاره تا کنار شوخی رد شد، تویی که شوهرم و شوهر خاله ها رو بدنام میکنه. و در واقع میگه که بعد از اون اسطوره ها رو نکنی میبینی هزاران سال مردم بهشون باور داشتن و لزوما اینجوری نیستش که الان شما فکر کنید مردم میرن توی توییتر و اینستاگرام که شما روزمره اینو میبینید، به خصوص در مورد نسل جدید، در مورد نظرات عمومی که اون قصه باورپذیره و توی عموم که بهتر گفته میشه. مثال الانش هم ترامپ خیلی قصه گوی بهتریه. و چرا این در واقع به اون ماجرایی که ما داشتیم راجع به قصه خودمون در واقع داشتیم صحبت میکردیم به نظر من ربط داره؟ به خاطر اینکه وقتی که شما، چون تو سوالت اگه درست نمونده باشه اینه که الان تو چجوری داری سعی میکنی این اطلاعات رو مرتب کنی. من تو یه جایی، من الان 41 سالمه، تا 40 سالگی اشتباه استراتژیک تو این مصرف رسانه‌ای میکردم که اتفاقات 2-3 سال اخیرم خیلی روی این که دقت کنم روی این موضوع بیشتر تاثیر داشت توی سطح اجتماعی و سیاسی ایران. اونم اینه که فکر می‌کردم که من میتونم به عنوان یه روزنامه‌نگار تخصصی همین اشتباهی که احتمالاً شما بهش اشاره کردین نگاه نخبه داشته باشم به در واقع مصرف رسانه‌ای و بیام به خودم بگم که آقا من هی سعی می‌کنم که منابعی رو مصرف کنم که دقیق قصه بهتری میگن، آدمای نخبه ترین، اطلاعات به شکل درستی راستی آزمایی شده، اصطلاحاً فکت چک شده و اونو بردارم و چیکار کنم توی ذهنم رسوب کنم بر اساسش قصه بگم و کارای اینطوری انجام بشه اینا. ولی از یه جایی به بعد به خصوص توی سالهای اخیر فهمیدم که این شکل از مصرف رسانه‌ای که در ظاهر به من اجازه میده که گیرنده هام اطلاعات و قصه ها و روایت‌های بهتری رو مصرف کنن میتونه من نابودم کنه. به خاطر اینکه من به یه روایت نخبه گرا از دنیای اطراف عادت میکنم و یه روز از در خونم میام بیرون و نمیفهمم که آدمای معمولی دارن چجوری فکر میکنن و جوونا دارن چی فکر میکنن و بدن اجتماع دارن چجوری فکر میکنن و این شکل از نخبه گرایی به نظر من اینه که حالا نمیدونم در سطح جهانی چه اتفاقی افتاده ولی حداقل برداشت تاریخی من خودم به عنوان ایرانی اینه که این شکل از تعامل برای من یه اتفاقی رو به وجود میاره، نات کرکر. اگه نمیدونید چه اتفاقی میفته، اینجوری که من دارم سعی میکنم که تاریخ رسانه رو توی ایران با این روایت خودم تعریف کنم، این پشت داره تمام سخت‌ترین کار ممکن رو انجام میده که یه سری تخمو بشکونه. دارم ازت پذیرایی میکنم تو میشگرم. متشکرم. و این روایت من خدشه‌دار نمیکنه، یه سری تخمو بشکونه برای من. آره و میخواستم بگم که اتفاقی که تو این داستان میفته اینه که نمیخوام اسیر اون نخبه گرایی بشم حسین. یعنی دوست دارم الانم بتونم روایت دیگری تعریف کنم. اگه یاد باشه داشتم برات تعریف میکردم که همین توی ترافیک اینجا که گیر کرده بودم داشتم ویدیوکست جوراگن با دونالد ترامپ رو داشتم تماشا میکردم چون قبل از انتخابات واقعا اعصابم نمیکشید. بعد از انتخابات خودم گفتم که آقا واقعا شما فکر کن یک دونه پادکست در جهان وجود داره که بعداً تو دلایل برد ترامپ گفتن که یکی از دلایلش این بوده که این رفته با این پادکست گفتگو کرده، کاملا هریس نرفته گفتگو کرد، من نرفته گفتگو کنه. من گفتم که خب ببین بالاخره یه رسانه‌ای ساخته، خب که تو اگه از صاحب رسانه خوشت نمیاد، از کسی که داره گفتگو میشه خوشت نمیاد، باز در نهایت تاثیرگذار بوده و رفتم گوش دادم و واقعا برگام چه قصه گویی. خود جوراگن یا ترامپ؟ من فکر کنم جفتشون و فکر میکنم
باید جا داره بگم چه مخاطبی حسین، به خاطر اینکه به نظر من هیچ وقت هیچ کس نمیاد راجع به این حرف بزنه که چقدر مخاطب هم توی پرورش یک محصول رسانه‌ای تاثیر داره. متشکرم ازت. همه مردم راجع به این حرف میزنن که مثلا اوه چقدر خوب اون که یارو گفتگو کرد، چقدر خوب مثلا تدوین شد، نمیدونم فیلم برداری شد. هیچ کس راجع به این حرف نمیزنه که چقدر یه مخاطب درست میتونه وقت بذاره یه محصولی که 2 ساعت خورده رو با دقت گوش کنه، بهش واکنش نشون بده و یه همچین رسانه خفنی رو توی دنیا بسازه دیگه. واقعا به نظرم خیلی چیز مهمیه. آرش کسی که دوست داره خودش رو نویسنده بدونه هنوز تلاشش اینه که بتونه ورودی داده هاش رو جوری مدیریت کنه، حالا با فکت چکینگ کردنه، با تجزیه تحلیل کردنه، با اضافه کردن فلسفه، روانشناسی، جامعه شناسی برای اینکه قوه تحلیل خودش رو رشد بده تا بتونه روایت جذابتر و بهتر و تاثیرگذارتری رو برای آدم‌ها خلق کنه. چطوری داره این خلق کردنه رو مدیریت میکنه؟ چه پارامترایی برات اهمیت داره موقعی که حالا به عنوان یه نویسنده، به عنوان یه راوی میخوای بیای خروجی رو بنویسی؟ خیلی چیز جالبیه اتفاقا اینی که میپرسی، چون درگیری هم الان من مدیر استودیو هم توی پیوست و خیلی دارم با یه نسل جدیدی از نویسنده ها، تولید کننده های محتوا و در حقیقت اجرا کننده ها دارم صحبت میکنم که اتفاقا این خیلی موضوع جالبیه که دوست دارم راجع بهش حرف بزنم که شما چه جوری فرآیند خلق و مدیریت میکنین. اولین قانونش برای من اینه که باید خیلی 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 زیاد مصالحه کنی. میدونم عجیب به نظر میرسه ولی نکتهش در اینه که شما برای اینکه بتونید قصه خودتون رو تعریف کنید باید یه جایی یه خطی بکشید توی فرآیند خلقتون و بگید که از این مرز اگه عبور کنه این دیگه قصه آرش نیست، چون قصه حسین نیست یا قصه شما به عنوان مخاطب. اون خط رو باید بکشین توی ماسه ها و خط فرضیه و هر چیزی اون رو باید قبول کنید که باش مصالحه کنید. چرا این یه موضوع مهمیه؟ به خاطر اینکه من مطمئنم اگه در واقع یه آدمی مثلا حسین صبر میکرد به این که بخواد ویدیوکست ایدئال خودش رو بسازه، کوزی کورنر ایدئال خودش رو بسازه که الان هم هنوزم نیست، حتی فکر کنم تو حرفاتم گفتیم ما فکر میکنیم هنوزم خیلی فاصله داریم. آره. هرگز این چیزی که الان دارین شما مشاهده میکنید خلق نمیشد. متوجه این؟ برای همین وقتی یه نفر از در میاد تو و میگه که ببین من گیر کردم و نمیدونم اینو چجوری بسازم، اولین چیزی که بهش میگم اینه که مصالحه کن. مثلا مهم نیست قبل از اینکه ماجرا بشم، یعنی ببین کوتاه بیا. این یعنی اینکه یک قصه اونجا توی دنیا هست، یه بچه هستش که به دنیا بیاد و تو نمیگذاری به خاطر اینکه میگی که من احساس میکنم نمیتونم اینو توی شرایط دنیا قابل گیش بکنم و بعضی حملش کنم و بیام بیرون و زندگی کوتاه دوست من. تو فرصت زیادی نداری برای اینکه قصه ها تو تعریف کنی، مجبوری یه خط فرضی در نظر بگیری و هر چیزی توی اون فضای اونوره تا لحظه‌ای که خط اصلی روایت داره حفظ میشه و بری قصه تو تعریف کنی. برای من رفتن توی تلویزیون یه چیز خیلی مهمی بود، بخاطر اینکه شما وقتی برنامه زنده اجرا میکنید اصلا هیچ کس مخاطب براش اهمیتی نداره که تا 1 ثانیه قبل از اینکه آنتن به شما بگن 3 2 1 چه اتفاقی افتاده. بابت این واقعا من مدیونم به تلویزیون، به صدا و سیما نه، ولی به تلویزیون. چرا؟ به خاطر اینکه اون نهاد بزرگ که واقعا ظرفیتش توی ایران ذره‌ایش استفاده نشده و نمیشه متاسفانه، به من یاد داد که مهم نیستش که تو چقدر آماده ای، مهم اینه که باید بری اون بیرون و قصه خودت تعریف کنی و انقدر باید این کار رو انجام بدی که بالاخره یک ابزاری پیدا کنی که مردم شروع کنن قصه تو رو گوش کردن. و چرا این به نظر من خیلی الان مهمه؟ هیچ متر و معیاری نداری ولی هر چیزی پشت اون خط فرضی. اون خط فرضی اینه که اگه تو لایو اینستاگرامت که 1 ساعته میتونی قصه این که چه اتفاقی افتاده توی فلان ماجرا رو تعریف کنی، اون یک رسانه درسته. مهم نیست پشتش چه نوری داری، چی پوشیدی، اینا اصلا مهم نیستش. اگر به شما بهترین ست و دیزاین و استودیو رو میدن ولی نمیگذارن قصه واقعی آرش رو تعریف کنی، اون درست نیستش.
چرا اینو دارم تعریف میکنم؟ بخاطر اینکه خیلی از جاها ممکنه یه نفر از شما بپرسه چرا مثلا فلان جای مسیر حرفه‌ای تلویزیون رو ول کردی رفتی تو نشریه رو ول کردی رفتی توی اینستاگرام رو ول کردی رفتی توی یوتیوب؟ به خاطر اینکه هر جایی که تو میتونی قصه رو تعریف کنی. خب نگاه حرفه‌ای به این داری یا بخشی از شخصیتته؟ یعنی چی؟ ببین چون الان داشتی اینو تعریف میکردی من تو ذهنم مسیر خودت رو مدیومای مختلفی که رفتی سمت تجربه کردنش، استایلت، ظاهرت، حتی یعنی ظاهر خودت هم توی این 6-7 سال بروز کردی لحظه به لحظه. آره اینا به من داره یه سری سرنخ نشون میده. آرشون اولویتش این بوده که قصه رو تعریف کنه، براش اهمیت نداشته توی اون حوزه‌ای که شناخته شده الان و برای خودش برند شخصی رو خلق کرده ادامه بده، توی اون مدیوم بره، ابزار رو ثابت نگه داره. من سردبیرم دیگه، سردبیر میمونم. اصلا این بروز بودنه ویژگی شخصی توی یا نگاهی بوده که توی کار بهش پیدا کردی و بخشی از وجود خودت شده. چون توی چیزای دیگه شخصیت هم دارم اینو میبینم و برای همون میگه. من اول گفتگوی عالیمون واسه اینجا راجع به حرف زدم که عاشق تنتن بودم و تنتن اونایی که بدونن میدونن که یک ابرقهرمانیه که هیچ ابرقدرتی نداره. مثلا پرواز بلده، نمیدونم مثلا اگه دقت کرده باشین کاراته بلده، نمیدونم عکاسی بلده، نمیدونم قایقرانی بلده. چرا؟ به خاطر اینکه ماجراجوست. من دوست داشتم تو مسیر حرفه‌ایم یه آدم ماجراجویی باشم و لحظه به لحظه خودم با زندگی تغییر کنم. میدونم از بیرون ممکنه اینجوری به نظر بیاد که این در واقع به خاطر اینه که مخاطب خب تغییر میکرده، جوون میشده و بروز میشده، بنابراین بعد منم با اون در واقع لحظه به لحظه تغییر میکردم. خب زندگی و زمونم اون قبلیه نیست حسین. منم سعی کردم با همون تغییر کنم. خب شانس آوردم و بابتش از خدا و کائنات ممنونم که این شانس به من داده که توی زندگیم یه مسیری رو انتخاب بکنم که به من اجازه بده اتفاقا لحظه به لحظه باش تغییر کنم و ارزشم باشه. اینو اخیراً توی یه ویدیوکست دیگه که داشتم با ویجیلنت حرف می‌زدم و گفتم، اتفاقا چون به موضوع ظاهر اشاره کردی، من موقعی که روزنامه نگار شدم الگو کلاً یه چیز دیگه‌ای بود حسین. الگو این بود که روزنامه نگاری آقای سیبیلو که کت شلوار و سیگار میکشه به پوشگرایی جهان اعتقاد داره و اعتقاد داره که سیستم طراحی شده که یک ماتریکسی وجود داره که همه ما رو اسیر کنه. این سرمایه‌داری جهانی امپریالیسم اسلش خفقان داخلی. سالهای سال مثلا یک دهه اول حرفه من اینجوری نمیگذاشت که شما فکر کنین که مردم منو تحسین میکردن به خاطر اینکه یک آدم چند وجهی بودم. به من اینجوری بودن که روزنامه نگار مشهور نباید باشه، روزنامه نگار نباید از سوژه‌اش مشهورتر باشه. تو قراره که پشت دوربین باشی، قرار نیست جلوی دوربین باشی. قرار نیست روزنامه نگار بره رویداد سخنرانی کنه، پنل اجرا کنه. متوجهی؟ میگفتن اصلا تو چرا انقدر خوشحالی؟ من میگفتن تو چرا انقدر خوشحالی؟ مثلا اینجوری بودن که بعد روزنامه نگار غم جهان رو، بشرت رو شونه‌هاش احساس کنه، در حالی که من اینجوری بودم که نه، واقعیت اینه که من فکر می‌کنم بالاخره یه سری آدمن که زندگی خودشون دارن و خوشحالن ولی در عین حال وقت دارن برای مشکلات جهان هم که بهش فکر کنن. و فکر می‌کنم که دوست دارم اینطوری فکر کنم که من خودم بخشی از فرآیند تغییر بودم توی اون بازار و صنعتی که داشتم توش فعالیت می‌کردم و اینا. اگه آخرین لحظه عمرم به این فکر کنم که نوشتنم، مسیر حرفه‌ایم، ظاهرم یا افکارم فقط مسیر رو برای یک نفر دیگه توی زندگیش آسون تر کرده، مطمئن باش به عنوان یه انسان خوشحال من این جواب ترک کنم. من اشاره به ویژگی شخصیتی کردم به خاطر اینکه یه چیزی که آدم‌ها در مورد تو نمیدونن رو میدونم و خیلی بیشتر از و اون درونگرا بودن تو. نه اوه شت، مطمئن بودم علیه هم استفاده میکنه. وقتی گفتم بهت اینجوری بودم اوپس چرا گفتم. آره ببین چون اصلا با ماجرا کامل در تضاده. یعنی آدما تصورشون اینه که یک آدم درونگرا باید اون آدم ساکته تو خلوته باشه، باید اون آدمه باشه که ترس از دیده شدن، چون من خودم درونگرا هم این بحثو
دارم پیش میکشم چون موضوعیه که به نظرم باید با در موردش گپ بزنیم، باید آدم ها بشنون، بهش فکر کنن. فکر میکنم آدم درونگرا باید منفعل بشینه گوشه و تلاشی نکنه. 100%. و تو و من جفتمون داریم میجنگیم با درونگراییمون. اول شروع ریکورد نمیدونم تو حواست به من بود یا نه، خیس عرق بودم. آره. من هر دفعه اینو دارم تجربه میکنم، ولی وایسادم پاش، مقاومتمو دارم به خرج میدم، میفتم از یه جایی به بعدم شل میشم و راحت میشم دیگه. تو هم همین احساس رو دارم که این رو باهاش در حال مبارزه ای. 100%. خب چجوری داری با این کنار میایی؟ یعنی ارزش اون قصه بقیه رو روایت کردن انقدر زیاده حاضری این سختی رو به خودت تحمیل کنی؟ قبل از اینکه به این سوال جواب بدم که حتما سوالت یادت میمونه، میتونم تو نکته کوتاه و سریع بگم. یکی اخیراً چون به استرس قبل از اجرا اشاره کردی، دوست داشتم به یه ویدیوکست پادکست دیگه‌ای که داریم کار می‌کنیم، هشتگ بازنشستگی، اشاره کنم. اخیراً در واقع یه اپیزودیو با امیرحسین فرزانه ضبط کردیم که پادکست امیرفر رو داره و یه گپ جالبی زدیم دقیقاً راجع به این استرس چیز قبل از اجرا. و ما دقیقاً 3 نفر آدم بودیم که داشتیم من و فرشاد و سیاوش اجرا می‌کردیم. امیرحسین از من هم پرسید، گفت تو که بعد از 1,000,000 سال داری میری یه جایی گفتگو کنی، گفتگو بکنی با یارو، نه که گفتگو بشی، استرس داری؟ بهش گفتم که آره این یه چیز درستیه و به نظرم اگه یه حدی از استرس قبل از اجرا رو تو از دست بدی، نمیتونی ارائه رسانه‌ای درستی داشته باشی. مثلا ممکنه خیلی خوش میپرسم چرا مردم وقتی دارن مثلا یه اجرای زنده میکنن عطسه نمیکنن، یا مثلا خیلی کم پیش میاد که یکی دوچار سکس به غیر از این موارد اسپاس میخواست. چرا؟ به خاطر اینکه بدن میره روی یه حالت فلایت مود در واقع که به شما اجازه میدین اتفاق بیفته. بنابراین دقت کن، این یه چیز کاملا طبیعیه. شما اون در واقع هجوم آدرنالین رو قبلش احتیاج دارید که این اتفاق بیفته. مورد دو که یکم ربط داره اینه که خدا به همه آدم‌ها امیدوارم این شانس رو بده توی زندگیشون که با دوستان و اطرافیانی باشن که بتونن مکالمات عمیق داشته باشن. این به نظرم یکی از بهترین تراپی‌های دنیا اینه که شما یه سری دوست داشته باشین که بتونین با هم راجع به یک سری از مسائل عمیق حرف بزنین و اینا. اون گپی هم که من تو داشتیم تو هفته پیش انجام میدادیم راجع به درونگراییمون جزء همیناست. به نظر من خیلی مهمه که آدم دوستایی داشته باشه که بتونه راجع به مسائل عمیق، غیر از این که چرت و پرت میگین که خیلی مهمه، راجع به مسائل عمیق هم با هم دیگه حرف بزنیم. بنابراین بله، من با افتخار اینو میگم، من برداشتم همیشه خودم میتونم آدم درونگراییم و اصلا شما اگه اون شکل از درونگرایی نداشته باشین، نمیتونین اون جذب رسانه‌ای رو داشته باشین یا اون خلق رسانه‌ای رو داشته باشین. بالاخره شما باید خودتون رو بتونید توی یه دونه غار تنهایی ببندید که بتونید چند هزار کلمه بنویسید، وگرنه هیچ وقت اون اتفاق برای شما نمیفته. اما راجع به این که این چه مفهومیه و تعاملش با کار من چجوری اتفاق میفته، اتفاقا درونگرایی جزو اون مواردیه که خیلی در حقیقت به من کمک کرده توی اینکه برم سراغ آدما و قصه‌هاشون رو تعریف کنم و الانم میتونم به زودی بهت بگم چرا. اولا که بگم یه بخش عمده از این چیزی که تو این سالا برای توسعه فردیم روش کار کردم و مدیون یه آدمی هم که خیلی خیلی زیاد پادکست، ویدیوکست، کتاب، اینجور چیزا اینا تولید میکنه، خیلی ازش چیزای مختلف تو فارسی هم تعریف شده هم ترجمه شده اینا، به نام آدم گرانت، که خب فکر کنم عنوان درستش روانشناس سازمانیه ولی خیلی کار جالبی انجام میده. یک پادکست خیلی جالبی رو برای تد میسازه به نام ورک لایف که اونم پیشنهاد میکنم گوش بدین. اخیراً یه چیز خیلی جالبی و با آدم خیلی خفنی حرف زده، شما از بیل گیتس حرف زده، زاکربرگ حرف زده، نمیدونم با مارگارت آتوود حرف زده، خیلی آدمای خفنی حرف زدن، واقعاً یک لول دیگه از تولید کننده محتواست. آدم گرانت توی یکی از اپیزوداش یه عنوانی که خیلی سال پیش سکیا زده بود، کوین زده بود اسم خودش رو همچنان استفاده کرد و برای من خیلی عبارت راهگشاییه. اونم هست چیزی به نام این که شما یک در واقع درونگرای آموخته اید. اینطوریه که شما به رسمیت میشناسین درونگرای خودتون رو، که چون خیلی از مکاتب روانشناسی مدرن اصلا این تقسیم بندی دو فازی درونگرا و برونگرا رو اعتقاد دارن این مثل خیلی از چیزهای دیگه یه طیفه و آدما توش حرکت میکنن. کما اینکه برونگراترین آدما یک روزهای درونگرایی دارن و درونگراترین آدما توی یک جمع‌های خاصی، فضاهای خاصی، موضوعات خاصی احساس میکنن که حتی میتونن بیش از حد به اشتراک بذارن. برای همین این نگاه طیفی به ماجرا اجازه اینو میده که شما اینو در نظر بگیرین که شما یه چیزی دارین به نام باتری اجتماعی که میتونید اونو شارژ کنین. و من
بخشی از اون فرایند خودآموختن برای اینکه بتونم کتاب بخونم، پادکست گوش کنم، خودم آموزش بدم اینه که اون وقت خودآموزیمو میذارم روی وقتی که میخوام باتری اجتماعیمو در واقع پرش کنم. یعنی مطمئن میشم اگه مثلا توی یه هفته من 10 ساعت ضبط دارم که خیلی راحت برای آدم مثل من ممکنه این اتفاق بیفته به خاطر تعدد فضاهای رسانه‌ای، مطمئن میشم که حداقل 30 ساعتش رو صرف خودم کرده باشم و این باتری رو پر کرده باشم. و این خیلی از جاها به شما اجازه میده که گزیده کار باشید. اجازه میده انرژیتون رو صرف اون کارایی بکنید، اون محتواهایی بکنید که دوستش دارید و واقعا میخواید براش وقت بگذارید و بهش علاقه دارید و میخواید تو اون فضای حضور داشته باشید. و من واقعا درونگرایی هم بهم کمک کرده، هم بهتر یاد بگیرم، هم بهتر بنویسم، هم بهتر در حقیقت کار کنم و هم بهتر اجرا کنم و اینا. هم مهمتر از همه بهم کمک کرده بهتر آدما رو ببینم و به قصه هاشون دقت کنم و حرف بزنم، به خاطر اینکه اون آدمایی که برونگران توی دنیای ما که خیلی دنیای اشتراک گذاریه شانس اینو دارن که چیکار کنن، در حقیقت خیلی زیاد قصه خودشون رو تعریف کنن. وقتی یه آدمی مثل من شانس اینو داره که به عنوان یک آدمی که خودش رو آدم برونگر نمیدونه بره سراغ یه آدم‌هایی که اونقدر آدم‌های در حقیقت اجتماعی نیستن و وقت بذاره قصه اونا رو درک کنه و یه شکلی که ارزش شنیده شدن داشته باشه، خوندن داشته باشه، بیرون تعریف کنه، در واقع یه پلی زده بین درونگرایی وجود اونا و جهان بیرون. این اساساً بخشی از عشق و علاقه منه. من اصلا خیلی علاقه دارم که بتونم بین اون فضاهای روایت نشده، آدم‌های روایت نشده، قصه‌های دیده نشده یه پلی بزنم بین اون چیزی که اسمش ویترین رسانه است. یعنی واسطه‌ای بشی برای کمک کردن به شنیده شدن آدم‌هایی که کمتر و سخت‌تر میتونن روایت خودشون رو به گوش بقیه برسونن، یا حتی اشتباه. یعنی یک روایتی ازشون خیلی جا افتاده ولی اشتباهه. یعنی میری تصحیحش میکنی؟ شاید تصحیح کلمه درستی نیست. شما تو رسانه به این شکل اعتقاد نداریم که مثلا شما یه قصه جدید تعریف میکنید و اجازه میدید که شنونده تصمیم بگیره که کدومش به نظرش درسته یا چه ترکیبی ازش درسته. شاید این کلمه دقیق تری باشه. به خاطر اینکه وظیفه ما به عنوان رسانه‌ای نیستش که بگیم این قصه درسته یا این قصه اشتباهه. وظیفه ما اینه که بگیم که این قصه آیا به نظر شما درست‌تر به نظر نمیاد یا آیا لازم نیست شما این روی سکه رو هم ببینید راجع به یک فرد، یک داستان، یک شکل. وایسا الان برای من یه نکته جالبی سوال شد. تو دوست داری روایت رو تعریف کنی، تاثیرگذار باشی، حالا یه سری استانداردهای خاص خودت رو هم داشتی، ولی میرسی به 2 مدل روایتی که میتونه روی مخاطب تأثیر بیشتری داشته باشه، روایتی که واقعی تره. کدومو انتخاب میکنی؟ این یه دوگانه فرضیه. خیلی هم مواقع من دیدم دوستای جوونم توی رسانه با این دوگانه میان پیش من. یعنی میان میگن اتفاقا به ماجراهای که نکسوس و روایتگری مدرن هم حرف زدیم ربط داره. وقتی یه آدمی میاد به من میگه که در حقیقت من اینجوری دارم، چون یه جا از کلمه زردم استفاده کردی که حالا جلوتر راجعش حرف میزنیم. یه دوستی میاد توی به خصوص تحریریه فضاهای ارتباطی جامعه، یکی میاد میگه که من الان 2 تا قصه دارم که میخوام تعریف کنم. یکی این قصه است که من احساس میکنم مخاطب پسندتر و جذابتر و جالبتره. یکی این قصه است که من میکنم واقعی تره و در حقیقت بر اساس حقایق درستری و اینجور چیزا. اینا کدومش رو باید تعریف کنم؟ من میگم این همچین دوگانه‌ای توی جهان رسانه واقعی و حرفه‌ای وجود نداره. توی جهان رسانه واقعی تو باید بتونی قصه خوب تعریف کنی. تعریف قصه خوب اینه که همزمان به شکل جالب و جذابی بتونی فکت‌ها رو کنار هم بذاری و یه قصه درست تعریف کنی. این یه دوگانه فرضیه که به نظر من توسط یه آدمایی مثل سیاستمدارا، متوجهین، آدمای با یک در واقع ذهنیت سیاسی یا اجتماعی، اونایی که میخوان یه جورایی تسلیحاتی کنن فضای رسانه رو یا همچین چیزی رو میسازن. مخاطب عقل داره حسین جون. اگه شما تصمیم میگیری قصه حرفه‌ای و خوب و جذاب و تعریف کنی، مخاطبش فقط 10,000 نفره، این اندازه همون 10,000 نفر کشش داره. اگه یه نفر میره دروغ تعریف میکنه و بیشتر شنیده میشه، شما باید خود بپرسی به عنوان یه رسانه حاضر این هزینه رو بپردازی که دروغ تعریف کنی که بیشتر آدمای بیشتری گوش کنن؟ اگه حاضری اونو قبول کنی، از اون مرز عبور کنی، این همون خط توی ماسه هاست. این چیزیه که شما رو از رسانه به سرعت تبدیل میکنه به
شبه رسانه یا سودو مدیا و حتی یه لول بالاترش تبدیل میکنه به چی؟ در واقع چه میدونم، اگه بخوایم دقیقشو بگیم، یه دروغگو، یه کسی که ضد رسانه است، حتی آنتی مدیاست، متوجه؟ یا الان چیزی که خیلی جا افتاده بهش میگن خبرهای فیک دیگه، فیک نیوز. بنابراین همه بخشای مختلفی هستن که دارن از این الگوهای مختلف رسانه‌ای استفاده میکنن توی فضای رسانه وجود دارن و به نظر من اونها حتی یه شکلی از رسانه. ما شکلی که انتخاب کردیم اینه که بتونیم به جذاب‌ترین شکل ممکن روایت درست رو تعریف کنیم. آیا همیشه موفق بودیم؟ نه. و منم میدونم این علتش اینه که حسین الان من میلیون نفر فالو نمی‌کنن، به خاطر اینکه اون دقت رو به عنوان روزنامه نگار حاضر نشدم قربانی کنم و بین دقت و جذابیت. ولی اشتباه نکن، همون تعداد نفر آدمی که الان روایت منو گوش میدن تأثیرگذاری منو به عنوان یه روزنامه نگار و رسانه تضمین میکنن. چرا؟ روزنامه نگار اینفلوئنسر نیست. اینفلوئنسر نونشو هم مردم در میاره و برای همین دغدغش دغدغه محبوبیته. روزنامه نگار دغدغش دغدغه مشروعیته. باید از نظر مخاطبش صاحب مشروعیت باشه یه رسانه، یک روزنامه نگار. برای همین اغلب مواقع وقتی یک کسی رو شما مثلا میبینید که توی فضای عمومی داره یک روزنامه نگاره و یه فعالیت سیاسی، اجتماعی، اقتصادی آزاد انجام میده و میگه روزنامه نگارم، باید با دقت بیشتری به این عنوان نگاه کنه. چون حقیقتش اینه که مهم نیست من چی کارم توی مثلا ایران یا جهان یا هر جای دیگه، اگه اسمم خودمو میذارم روزنامه نگار، معنیش اینه که بالاخره به یه شکلی از در واقع راستی آزمایی حاضرم تم بدم و من حاضرم به اون تم بدم توی روایتم. یعنی حاضرم یه عددی رو بگم، یه قصه‌ای رو تعریف کنم، یه مصاحبه‌ای رو منتشر کنم که بعدش برم پشترش وایسم بگم توی این سطح مسئولیتم خودمو به عنوان رسانه انجام دادم. اینجاست که شما میتونید متوجه تفاوت یه آدمی مثل من با یه کسی مثل اینفلوئنسر بشید. چون اینفلوئنسرها براشون جذابیت اولویت اوله، نه دقت. خودت رو فدا نمی‌کنی، یه استانداردهایی هم برای خودت میذاری که بتونی اون کاری که داری، رسالتی که داری به عنوان یک روزنامه نگار تو اون پیش بری. میتونم یه اصلاح کوچیک بکنم؟ ببخشید، من از کلمه فدا کردن برای این موضوع استفاده نمی‌کنم، چون گاهی اوقات مردم فکر می‌کنن این یه جور در واقع منزه طلبی و ایناست. یعنی چی؟ به فارسی مثلا سلیس درش رو بگم بهتون، یعنی که مثلا مردم فکر می‌کنن که مثلا تو روزنامه نگاری داری میگی اینفلوئنسر خوب نیست و من نمیخوام اینفلوئنسر باشم. یعنی نه، موضوع اینه که یک چیزی وجود داره در جهان، طبقه بندی وجود داره توی بازار رسانه که هر بازیگری توی اون در واقع طبقه خودش میتونه یک بازیگر خیلی موثر باشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا حدود 5-6 سال پیش یه دوستی که کارش این بود که افشاگر بود، خیلی هم شناخته شده است و در واقع توی حوزه سیاسی و ارتباطی ایران یه آدمیه که واقعا بی اغراق باید بگم میلیونی فالوور داره. الان اسم نمیبرم به خاطر اینکه نمیتونه توی این پادکست ویدیوکست باشه، خودش دفاع کنه. ولی در زمان آقای جهرامی اون مثلا خیلی اونور نشسته بود، داشت اینور با چیز مثلا اطلاعات و افشا می‌کرد و اینا. حالا با هر کسی کار می‌کرد و نمی‌کرد و اینا کاری ندارم. ایشون یه بار که من رفتم با یه کسی حرف زده بودم که در واقع کارش این بود که از نظر ایشون سابقه درستی نداشت توی حاکمیت، اینا یه وقت طولایی زد که آرش برهمند اینجوری تو وایس گذاشتش تو پادکست و ویدیوکست و جای مختلفش حرف زد که منو تو توییتر حذف کردن، نمیدونم لکه آرش تیک آبی داره. اون موقع تیک آبی پولی نبود، تیک آبی داره و اینجور چیزا. اینا مثلا جزی جیگر بگیرید کسایی که مثلا یه کسی مثل این که مثلا توی رسانه کارش اینه که میره با همه حرف میزنه و هیچ محدودیتی نداره رو به من که در واقع افشاگر رسانه‌ای ام، اصطلاحاً ویسل بروئرم، دارین ترجیح میدینه. حالا اگه دوستانی که بگی باشه حتما میدونن داستانا چی و اینا یه خورده تاریخیه، ولی چیزی که برای من خیلی جالب بود تو این فضا و همون موقع هم راجعش توییت کردم این بود که واقعیت اینه که بازار رسانه یه سری تقسیم بندی داره که توی اون هر کسی داره کار خودش رو انجام میده. کار من به عنوان روزنامه نگار با کار شما به عنوان تولید کننده محتوا یکی نیست. کار اینفلوئنسر با من به عنوان روزنامه نگار یکی نیست. اینا توی طبقه بندی دیگه قراره. کار افشاگر رسانه‌ای با کار من به عنوان رسانه یکی نیست. کار آقای اسنودن با کار آقای نیویورک تایمز یکی نیستش. متوجهی؟ و این که خیلی از مواقع دوستان انتظار دارن ما قیمه ها رو بریزیم توی ماستا، باعث میشه توی بازار ما این اتفاق میفته ها. میفهمم انتظار عمومی چیه. انتظار عمومی اینه که اگه شما روزنامه نگار هستین فعال اجتماعی و سیاسی هم باشین، فعال اجتماعی و سیاسی باشین، اینفلوئنسر هم باشین.
اینفلوئنسر باشین تن بدین به این که برید زندانی هم بشید مثلا برای عقایدتون و اینجور اینا. نه عزیزم، یه سری از آدما هستن که انتخابشون اینه که فقط روزنامه نگار باشن، بعد یه آدمی هست انتخابش اینه که فقط اینفلوئنسر باشه. و توی این کار کرده رسانه‌ای که داره اتفاق میفته برای آدما، من سعی کردم که به اون هیته‌ای بسنده کنم که میدونم توش میتونم قصه آرش رو تعریف کنم. اگه فکر میکردم توی یکی از اونا میتونستم این کار رو انجام بدم، الان احساسم این نیست. خب پس انجام بدم، میرفتم اونجا فعالیت میکرد. بنابراین فدا کردنی در کار نیست حسین جونم. من نمیتونستم توی اون بازار فعالیت کنم، انقدر خوب نبودم. ببین بالاخره تو وابسته به مخاطبی، وابسته به دیده و شنیده شدنی، خونده شدن اون مطلب و اون روایت و اون قصه ای. بالاخره باید این موضوع برات اهمیت داشته باشه که یک چیزی رو روایت کنم که مخاطب بیشتری پیدا کنه. برای همین اخلاقیات ممکنه نرم بشه، بشکنه حتی. خب نه، حقیقتشو بخوای با این پیش‌فرضم موافق نیستم. ببین نه، اصلا اعتقاد ندارم ما به عنوان رسانه مجبوریم چیزی رو تعریف کنیم که مخاطب بیشتری ببینن. مجبوریم اون چیزی وایسا قبل اینکه بخوای اینو باز کنی، تو مگه بیشتر دیده شدن، بیشتر شنیده شدن، بیشتر بازخورد گرفتن از آدما بهت انرژی بیشتری نمیده؟ مگه هایپ بیشتری نه لزوما. به خاطر اینکه من رسانه‌های سطح بالاتری مثلا تلویزیون و اینا رو که یک بازخورد خیره کننده دارن، اونجور بازخوردی که شما دیگه بعدش نتونید برید تو خیابون یا استخر جاهای مثل اینو دارن و امتحان کردم و میدونم که اونو نمیخوام. و تجربهش رو به دست آوردی، به خاطر اینکه اصلا جلوی قصه گوییمو به عنوان یک خب پس ارزش مخاطب کجا قرار میگیره؟ مخاطب رو چند دسته داری میبینی؟ مخاطب رو یه دسته دارم میبینم. مخاطبی میبینم که برای اون مخاطبی که براش این ارزش داشته باشه که قصه آرش رو یا اون شکلی که در واقع آرش قصه دیگران رو تعریف میکنه رو بشنوه و بس. اصلا اعتقاد ندارم بیرون اون دایره مخاطب من هست و باید برم براش تعریف کنم. صرفا دنبال اون مخاطب وفادار بدون شک. اصلا یعنی شک نکنید. حالا بهت میگم چرا و متوجهم چرا مثلا آنتی تزه با توجه به چیزی که الان توی فضای کلی رسانه وجود داره، ولی عالیه که اتفاقا به اینجا رسیدیم. ببین من اعتقاد دارم که ما تا اونجایی رو به مخاطب مدیونیم که قصه واقعی آرش رو به شکل درستی تعریف کنیم. منظور قصه واقعی حسینه، قصه واقعی کوزی کورنر، اینجور چیزا اینا. یعنی ببین الان مثلا تو تصمیم گرفتی من مأموریتم اینه که مثلا توی کوزی کورنر در مورد خلاقیت با آدم‌ها حرف بزنم و برام مهم اینه که یه سری آدم واقعی پیدا کنم و باهاش یه سری حرف واقعی حرف بزنم. اصلا فرض می‌کنیم اینها، من جسارت نمی‌کنم. اگه اینه تو جایی که داری این کارو انجام میدی، تو به مخاطبت مدیونی. بله خوشگل‌تر قصه‌تو تعریف کن، ازش تیکه‌های مختلف خوبتری در بیار، با آدمای با کیفیت‌تری صحبت کن، رنگ و نور بهتری انجام بده و اینجور چیزا اینا. این حله ها، متوجهی؟ ولی از لحظه‌ای که تو اون وسطش به خود بگی که نه، این اتفاقا اون خط قرمز است برای من به عنوان کسی که می‌خواسته قصه بگه. به خاطر اینکه از اولا بهتون گفتم من مأموریت من آرش بودنه توی زندگیم. کاری ندارم، برای همینم مشکلی ندارم که مأموریت هر آدمی توی زندگی خودش باشه. ولی از لحظه‌ای که شما به خودتون بگین که نه، من این یه لحظه میرم موهای مثلا حسین رو طلایی میکنم، برای اینکه فکر میکنم وقتی حسین مثلا شبیه مری مونرو میشه که واقعا ترکیب سمیه گایز بیت سیبیل and everything و ترکیب مری مونرو و حسین بگی که مخاطب بهتری میگیره. من مطمئنم با امید و باد زد رفت دامنم بالا و شما اصلا ترکیب همین الان که ما داریم حرف می‌زنیم، تو اگه از اون کارهای در واقع تصویرسازی فوق‌العاده که بچه‌ها انجام بدی، همین الان اینی که من تعریف کردم این ویو میخوره. ولی نه، من واقعیتش اینه که نمیخوام وارد بازی اقتصاد توجه بشم و نمیخوام. حسی داری خوراک ازش میگیری. این تفاوت ماهاست که از دنیای سنتی اومدیم. متوجه این یه جاهایی است که شما به شما این که شما از یه دنیای اومده باشید که آدمایی که تماشا می‌کردید اسکورسیزی باشن و تارانتینو باشن، که آدمایی هستن که هنوز وقتی فیلم میسازن برای پلتفرم‌های آنلاین 3 ساعته و هیچ کس از رو ته داستان فیلم در نمیاره، به خاطر اینکه شما از یه جایی میاین. به هر حال سن همیشه ما رو محدودمون نمیکنه حسین، یه جاهایی ما رو آزادمون میکنه و این اونجاست که من اجازه میده که به خودم بگم نه، من حق دارم توی 40 سالگیم من مخاطبمو انتخاب بکنم و باج ندم به مخاطبم. و اتفاقا این
جزو سکسی ترین احساسای دنیاست. اشتباه نکن، ما میجنگیم، سعی میکنیم، تلاش میکنیم دیده بشیم، نهاد بسازیم، تیم بسازیم برای اینکه بتونیم یه قصه واقعی رو تعریف کنیم برای مخاطب. برای من فرقی نمیکنه 20 نفر ببیننش یا 2000 نفر، 2 میلیون نفر ببیننش. میفهمم بازی اون بیرونی چیز دیگه است، ولی برای من چیزی که مهمه اینه که بتونم قصه واقعی خودم رو تعریف کنم. برای همینم وقتی شما اولش بود و شروع کرده بودیم به تو گفتم به نظر من عالیه، چون احساس کم داری میری برای اینکه قصه خودت رو تعریف کنی تو دوستام، بقیه‌اش مهم نیست. اختصار کجای ماجرا داره قرار میگیره؟ معجزه زندگی همینجاست به نظر من. یعنی ببین اصلا یه لفظی الان وجود داره توی جهان به نام مدیاپرنور که از عنوان آنترپرنور ساختنش. ما خوشبختانه توی مجموعه پرسش الان که صاحب امتیاز پیوسته، واقعا به لحاظ اقتصادی الان در پایان یکی از سخت‌ترین سال‌های اقتصادی ایران انقدر موفقیم که بزرگترین مشکلمون اینه که بتونیم تیمو 2 برابر کنیم. اصطلاحاً مشکل اسکیل اپ کردن داریم، مقیاس پذیری داریم توی تیم. کم بوده کار و در واقع مشتری و سفارش و اینا نیست و به این موضوع اعتقاد دارم که کار با کیفیت همیشه خودش رو میفروشه و تو رو میبره جلو. معجزه موقع اتفاق میفته که تو بتونی با انجام دادن اون کاری که میخوای بتونی پول در بیاری، وگرنه با پاره کردن خودتو، کرنش کردن به خدایانی که خودت نساختی، همه میتونن توی زندگی موفق شن. اگه بخوام مرور کنم، من اومدم در مورد دلیل اصلی که تو توی این حوزه داری فعالیت میکنی کنجکاوی به خرج دادم و متوجه شدم نگاهت چیه؟ چرا انقدر درگیر روایتی؟ چرا دوست داری این مسیر رو ادامه بدی؟ متوجه شدم که یه سری المان‌ها و پارامترها برات مهمه توی کاری که داری انجام میدی و مسیر رو پیش گرفتی، مثل فکت چک کردن، مثل اینکه واقعی باید بیام قصه رو روایت کنم، روایتی که دارم تعریف میکنم اهمیتش از این بابت نباشه که چه میدونم کلیک داره میخوره، مخاطب بیشتر داره جذب میکنه. توجه شدم تو این روایتگری خودت مدل قصه گویی، تو تکنیک قصه گویی برات اهمیت داره، خود سوژه و مدل روایت سوژه مهم برات هست. متوجه شدم یکی از چیزایی که کمک میکنه تا این کاره بتونه ادامه پیدا کنه آرامش خیال از اقتصاد ماجراست. در مورد اهمیت این موضوع که خودت مخاطبت رو انتخاب کنی و پیش ببری با هم دیگه هم گپ زدیم. میتونی به من بگی که چون جاهای مختلفی توی سطوح مختلفی از مدل روایته تا مدل انتخاب سوژه تا مدل فرآیند کاری خلاقیت میتونه اهمیت داشته باشه، میتونی به من بگی که به نظر خودت به عنوان یک روزنامه‌نگار، به عنوان یک شخصیت رسانه‌ای، مهمترین جایی که داری خلاقیت رو ازش استفاده میکنی کجاست؟ روابط با آدما، ارتباط ساختن، ارتباط با آدما. وقتی اولین بار شروع کردم که در واقع تو شغلم اینو استفاده کنم که مثلا 2 دهه پیش بوده، شاید یه ذره بیشتر، اینجوری بودن که آدما برام مثل قصه بودن که سعی می‌کردم از توش چیزی در بیارم و بنویسم و اینا و عالی بودم توش حسین. یعنی هنوزم مزیت رقابتیم هنوز توی اونجاست، توی خیلی از سطوح. ولی چجوری داری ارتباط رو میسازی؟ شروع میکنی انقدر این قصه گفتن هی تمرین میکنی با ابزارهای مختلف با کارهای مختلف تو روزهای مختلف تو ساعت مختلف، یاد میگیری یواش یواش آدما رو به شکل کتاب، خورده محتوا، یک مقاله جالب، یه پادکست جالب ببینی و اینجوریه که یاد میگیری که در واقع وقتی میری توی یه موقعیتی چجوری وقتی میری یه کتاب میخونی باید 100% توجهتو بدی بهش، چجوری وقتی که مثلا داری سعی میکنی مثلا ورزش کنی سعی میکنی روی دقیقاً رو همون عضله‌ای تمرکز کنی که قرار رشدش بدی. برای من اینجوری بوده که الان یاد گرفتم که وقتی برای یه داستانی توی زندگی مهم نیست یه نفر آدمه که اومده راجع به مشکلش با من حرف بزنه امروز، یک آدمی که راهنمایی میخواد توی کسب و کارش، یاد بگیرم که اون کتاب رو با دقت بخونم
به اون محتوای با دقت گوش بدم و به شکل درست و انسانی بهش واکنش نشون بدم و صدمو توی اون موقعیت بذارم. به خاطر همین احساس میکنم که من تونستم از اون قصه گویی خیلی استفاده کنم برای اینکه به روایتم با آدما شکل بدم و هنوزم معتقدم این که ما چی از خودمون تعریف میکنیم برای خودمون قبل از هر کسی، قصه‌ای که از خودمون تعریف میکنیم واقعاً قدرتمنده. واقعاً مهمه که با چه زبونی با خودمون حرف میزنیم، مهمه با چه کلماتی با خودمون صحبت میکنیم و به خاطر همین سعی میکنم از اون قصه گوییه استفاده کنم تو روابطم با دیگران، تو روابطم با خودم و واقعاً برام فوق‌العاده جواب داده تو این سالا. اگه بخوای قصه خودت رو به کوتاه‌ترین حالت ممکن تعریف کنی چجوری تعریفش می‌کنی آرش؟ من فکر میکنم حتی اگر در مقیاس عظیم کهکشان و کره زمین و آدم‌ها و تاریخ و اینا من فقط مثلا یه میکروثانیه هم خب و یه حبابی هم که یه لحظه به وجود میاد و میترکه، برای من اینطوریه که من خیلی حباب خوشحالی بودم و واقعا اینو بهت میگم. خیلی این جمله استیو جابز وقتی که خیلی جوان بودم رو تاثیر گذاشتش که خیلی درسته که تو هر روز تو یه جوری زندگی کنی که این امروز میتونه واقعا آخرین روزت باشه و واقعا اینو بهت بگم که توی چند سال اخیر تونستم خیلی نزدیک بشم به این موضوع. خیلی خوشحالم از این که تونستم تو سایه مرگ انقدر آزاد زندگی کنم. برام واقعا فوق‌العاده بوده. اون یه حبابی بوده که تونسته تو اون میکرو سکند خودش باشه. میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ چه زمانی خلاق ترین حالت ممکن خودت رو داری ببین خیلی بهش فکر کردم و واقعا اینو دارم بهت میگم چون این خودم من جزو طرفداریم و اجازه سوالی بود که یعنی هیچ وقت تا قبل از این که ببینم اینو هیچ وقت اینو از خودم نپرسیده بودم. ببین قبلا زیاد به مردم به شوخی گفته بودیم تو والت متوجه، ولی واقعا داشتم فکر کردم واقعا اینو دارم به شوخی میگم و اینا واقعا به این نتیجه رسیدم زیر دوش. واقعا یعنی بارها یعنی مثلا توی گوگل کیپ یادداشت برمی‌دارم مثلا الان بالای 1000 تا نوت داره. مطمئنم شرکت آب اینو ببینه میتونه از من شکایت کنه. بارها از زیر دوش از توی وان اومدم بیرون یه چیزی یادداشت کردم برگشتم توش متوجه و اصلا عجیب وایس میگذارم خیلی از مواقع در حالی که صدای مثلا چیک آب میاد اینا واقعا ممنونم از رابطه عمیقی که ما با آب داریم. دمت گرم. خوبه. آخرین سوال، این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ دوست دارم به اون آدمایی تقدیم کنم که توی این ویدیوکست در واقع بهشون اشاره شد. یه جمع محدودی مثلا 2 دهه و اندیان که آرشو همیشه هر جا واقعا سعی کردن پیدا کردن، خوندن منو، متوجه تماشام کردن و فالو کردن و به اشتراک گذاشتن و من فکر نمی کنم این آدمای زیادی هستن، ولی فکر میکنم که اون آدمایی که وقت گذاشتن در خلال این سالیان همچنان این قصه رو گوش کردن واقعا ارزشمندترین آدمان. به خاطر اینکه ببینید ما چیزی غیر از اون آدمایی که به همون گوش میدن نیستیم و فکر میکنم الان که شما دارین اینو میسازین میفهمین وقتی قصه خودتون رو تعریف میکنین و یه نفر ارزش میگذاره و گوشش میده چقدر این مقدسه، این چه رابطه مقدسیه. ممنونم ازتون. دمم نگه. یه جمع‌بندی و یه مرور سریع بکنم. ما توی این گفتگو آرش رو به عنوان یک روزنامه‌نگار می‌خواستیم بررسی کنیم. دیدیم فراتر از اینها خودش رو می‌بینه، داره خودش رو یک راوی قصه آدم‌های دیگه می‌بینه که یکی از ابزارهای اصلیش نوشتن و نویسنده بودنه. دوست داره تاثیرگذار باشه، دوست داره به صادقانه ترین و واقعی ترین شکل ممکن روایت‌های آدم‌هایی که نمیتونند قصه خودشون رو به گوش بقیه برسونن رو به گوش دیگران برسونه. تو این مسیر اخلاق براش اهمیت داره، مخاطب تا یک حدودی اهمیت داره، اقتصاد براش اهمیت داره. موضوع اصلی این نیست که آدم‌های بیشتری منو ببینن، اقتصاد توجه رو بالاترین شکل ممکن ببرن بالا. به وفاداری مخاطب بیشتر اهمیت میده تا مسائل پیرامونی دیگه. یکی از پارامترهای اصلی که توی این کار روش انگوش میذاره و متمرکز میشه
اینه که من باید قصه آرش رو روایت کنم، باید خودم باشم. برای همین به مرور زمان هر چقدر جلوتر اومده خود واقعی ترش رو هم به عنوان یک چهره رسانه‌ای به دیگران نشون داده، هم تلاش کرده زندگیش کنه. در مورد اینکه چطوری در برابر درونگرا بودنش مقاومت داره به خرج میده، در مورد اینکه چجوری مقابل وسوسه‌های مختلفی که وجود داره براش چون آدم ماجراجو و کنجکاویه گپ زدیم. با هم یه مروری رو داشتیم روی فضای رسانه‌ای میانه دهه 70 تا به امروز، در مورد اینکه چقدر رشد تکنولوژی کمک کرده به کسایی که دوست دارن راوی باشن، چقدر آزادی عمل بهشون داده، چقدر قدرتمندترشون کرده در برابر سانسور و در برابر محدودیت. آره، به نظرم که گفتگو خیلی جذاب و جالبی بود. ممنونم، به منم خیلی خوش گذشت و امیدوارم برای همه این آرزو میکنم که اگه یه رسانه دوست دارن یه روزی افتخار داشته باشن و بتونن توش باشن. بابا مرام تو اشکال دمت گرم، خیلی چسبید به من. خیلی به منم خوش گذشت، ممنونم. دیگه نمیام. مرسی ازت، واقعا عالی بود. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. بارها و بارها گفتیم، بازم میگیم، کوزیکورن قراره توی یک بازه زمانی 5 ساله به یک پادکست بین‌المللی تبدیل بشه. توی این مسیر به کمک شما احتیاج داریم. ما رو به دیگران معرفی کنید، توی چنل‌های مختلفمون عضو بشید. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.